خیلی کوچیکه. بیشتر وبلاگ نویسم و سعی میکنم روی فرهنگ و توسعه شایع این کار کنم. خیلی نزدیک شدی. وبلاگ دارم و اونجا می-نویسم و توی پروژه آوای آزاد، آوای مشترک موزیلا، اونجا هم کانتریبیوت میکنم. خیلی خوشحالم که اینجا امروز تو لیبره پلنت شیراز قراره در مورد آوای مشترک صحبت کنیم. من یه خورده یادداشت کوچیکم دارم چون خیلی به حافظه‌ام اعتماد ندارم. اگه چیزی به این نگاه کردم قضیه اینه. بچه‌ای که اینجا هستن بچه‌ای که اینجا هستن خیلی بهتر از من میتونستن در مورد آوای مشترک صحبت کنن. فاروق عزیز، آقای گودرزی عزیز، هر دوتاشون از کانتریبیوتورهای اصلی این پروژه هستن. اما خب من این جسارت کردم و قرار من صحبت کنم. بریم سراغ خودش. دنیا رو تصور کنید که ابزارهای تشخیص صدا از همه زبان‌ها قرار پشتیبانی کنه. ما الان ابزارهای تشخیص صدا کم نداریم. از خود کیبورد گوگل که اون آیکون کوچیکه کنارش هست و این و میتونید با لمسش شما بگید و تایپ بشه براتون و نمیدونم تا الان چند نفرتون از این استفاده کردین، تا رابطهای کاربری که از اساس و از اول مبتنی بر گفتار هستن. اما همه اینها یک مشکلی دارن، اونم این که تمرکز اصلی همه این موتورهای تبدیل گفتار به صدا روی زبانهای بزرگه، روی زبانهای پرگویشور مثل انگلیسی، چینی، اسپانیایی و زبانهای کوچکتر، زبانهای کمگویشورتر مثل حالا فارسی، مثل زبانها و لهجه هایی که گویشورهای کمتری دارن توشون ندیده گرفته شده و ابزارها با این زبانها به اون صورت خوب کار نمیکنن که توی انگلیسی کار میکنن. اگه احتمالاً استفاده کرده باشید از همین سرویس تشخیص گفتار به متن، تکست تو اسپیچ گوگل، خیلی وقت اشتباه میکنه، متوجه نمیشه ما چی داریم میگیم و یه چیز دیگه مینویسه. آوای مشترک یا کامن وایس موزیلا قراره که این مشکل رو حل کنه و یه سری مشکلات دیگه، مشکل تمرکز این رو قراره حل کنه و قراره که آوای آزاد بیاد و کاری کنه که هیچ کسی احساس نکنه که شنیده نمیشه، چون داره به یه زبانی صحبت میکنه که جزء اون زبانهای اصلی نیست که شرکت‌های بزرگ روش تمرکز دارن و روش سرمایه گذاری میکنن. بنیانگذار این پروژه، بنیانگذار کامن وایس، بنیاد موزیلاست. حالا نمیدونم بچه‌ها احتمالاً اینجا همتون بنیاد موزیلا رو بشناسین. اگر خود بنیاد موزیلا رو نمیشناسین احتمالاً مرورگرش رو میشناسین، فایرفاکس. بنیاد موزیلا از اگر اشتباه نکنم 2003 شروع به کار کرد و هدف بنیاد موزیلا هم از اول این بود که اینترنت رو غیر متمرکز تر کنه تا جایی که میشه، دموکراتایز تر کنه و مشارکت جمعی رو توی اینترنت و توی سایر پروژه‌هایی که مربوط به این هن بیشتر کنه. یکی از پروژه‌هایی همونطور که گفتم در جهت احقاق این هدفش شروع کرده کامن وایس. کامن وایس میخواد بیاد این حفره رو پر کنه، این حفره‌ای که وجود داره برای زبان‌های کوچکتر و دسترسی پذیری ما رو بیشتر کنه. و یک خوبی که داره کامن وایس، یک نقطه قوتی که داره، از اول به صورت مشارکت جمعی استارت خورد و قراره که با مشارکت جمعی داده ها رو ما جمع آوری کنیم، ولیدیت کنیم و به صورت رایگان و متن باز در اختیار برنامه‌نویسا و توسعه دهنده ها قرار بدیم تا بتونن ابزارهای بهتری برای ما بسازن. یه نگاه کنیم به تاریخچه پروژه. این پروژه از 2017 شروع شد. کامن وایس از 2017 شروع به کار کرد. فقط هم با زبان انگلیسی شروع کرد. توی سال اول کمتر از فکر می‌کنم 9 ماه هولوشن 500 ساعت صدا ضبط کرد، تکه‌های صدا ضبط کرد و ولیدیت کرد. خیلی زود تو سال 2019 تعداد زبان‌هایی که تو این پروژه داشتن روشون کار می‌شدن به 18 تا رسید و 1400 ساعت صدای ضبط شده داشتیم. تو 2020 مجموع ساعت‌های صدای ضبط شده به 7200 ساعت رسید توی 54 تا زبان.
میدونیم که ما الان 7000 تا زبان زنده داریم تو دنیا، اما تمرکز موتورهای متن به صدا یا گفتار به متن روی کمتر از 0.1%شون، روی همون 3 تا 4 تا زبان بزرگی که گفتم، روی انگلیسی، روی اسپانیایی و روی چینی. ولی این 54 تا زبانی که شروع کردن 7000 ساعت نمونه صدا جمع شده، یه عدد بزرگ و معناداریه. توی سال 2022 تعداد زبان‌ها به بیش از 100 عدد رسید. همین الانم داره این تعداد زبان‌ها بیشتر میشه. توی 2024 مجموع ساعت داده ضبط شده 1000 ساعت بود توی 129 زبان که 20000 ساعتش تایید شده و سال 2025 هم 21مین دیتا ست کامن وایس منتشر شده که همه میتونن برن رایگان دانلودش کنن و ازش استفاده کنن. اما چرا این کار مهمه؟ چرا جمع‌آوری این داده ها مهمه؟ چرا جمع‌آوری این تکه‌های صوتی مهمه؟ اونم برمیگرده به این آینده رابطه‌های کاربری. رابطه‌های کاربری دارن به این سمت میرن که تعامل ما رو از طریق کیبورد با سیستم عاملمون، با دیوایس همون، از طریق لمس کمتر کنن، به حداقل ترین حالت ممکنش برسن و تمرکز کنن روی صدا. انقدر این ترند مهمه که بسیار شرکت بزرگ دستیار صوتی خودشون دارن. اپل که سیری رو داشت، سامسونگ که بیکسبی رو داشت، گوگل که اسم گوگل رو یادم نمیاد اما آره گوگل اسیستنت، و مایکروسافت هم که الکسا رو داشت. حتی شرکت‌های بزرگتر که منابع کورتانا روی ویندوز، آره، حتی شرکت‌های بزرگتر که منابع مالی بیشتری داشتن یه قدم اومدن جلوتر، حتی یک سخت افزار اختصاصی برای ارتباط از طریق صدا با اون دیوایس ها، با اون نرم افزار معرفی کردن، مثل الکسا هوم یا گوگل هم یه دونه داشت اسمش یادم نیست. و همونطور که می‌بینید این آمار رو من از استاتیستیکا در آوردم، مردم دارن میرن به سمت استفاده بیشتر، هر روز استفاده بیشتر از رابطه کاربری صوتی. توی ماشین بیشتر استفاده میکنن، جایی که دسترسیشون به تایپ و حالا لمس گوشیشون سخت‌تره، بیشتر بعدش خونه، بعدش هم حالا محیط‌های عمومی. یه آمار کلی بخوایم بدیم، یادم رفت اینو بگم. آینده رو گفتم که داره میره به سمت اینکه ارتباط ما با دیوایس هامون از طریق صدامون باشه. اینجا مهم میشه که کی کنترل میکنه این رابطه کاربری رو، این دیتا ها دست کیه، این موتورهای تشخیص گفتار رو کی صاحبشه. همین الان هم خیلی بحث سرش هست که یه تمرکز خیلی زیادی هست هم روی دیتا هم روی ابزارها توی شرکت‌های بزرگی که منابع زیادی دارن. این منابع زیاد هم میتونه منابع مالیشون باشه که میتونن حالا هزینه کنن و دیتا ست بخرن و مدل‌های مختلفی رو آموزش بدن، هم میتونه روی اون دیتایی باشه که دارن. گوگل یک دسترسی عظیمی داره به ویدیو، به یوتیوب که زیرنویس داره برای همشون، میتونه خیلی راحت‌تر و قوی‌تر مدلی رو که میخواد بسازه ترین کنه، آموزش بده. برای همین مثلا میبینیم که قوی‌ترین مدل حالا تشخیص گفتار به متن برای زبان فارسی اون همون دستیار گوگله. اما کامن وایس اومده که این انحصار رو بشکنه و این وضعیت رو که یک وضعیت متمرکزه تبدیل کنه به یک وضعیت غیر متمرکز با تمرکز روی مشارکت جمعی، روی جمع سپاری. تا الان گفتم که بیش از 100 تا زبان تو این پروژه کامن وایس دارن کار میکنن و بیشتر از 18000 ساعت صدا جمع آوری شده که و مشارکت کنندش هم تو کل دنیا 450000 نفر هستن. بیش از 2000 تا توسعه دهنده هم دارن حالا روی سایدهای فنیش کار میکنن که من تخصصی ندارم، بچهای فنی باید صحبت کنن. این آمار مال 2022 آمار جدیدتر، اینجوری من پیدا نکردم، آمار از این بیشتره قطعا. زبان فارسی هم خدا رو شکر به لطف بچه‌ها که حالا گفتم خیلی قبل از من و بهتر از من دارن کار میکنن، به این پروژه آوای مشترک اضافه شده. این آمار آخرین آمار وضعیت زبان فارسی روی آوای مشترکه که مجموع ساعت ضبط شده، ساعت صدای ضبط شده و اهدا شده به پروژه 434 ساعته، توسط 4000 نفر اهدا شده، 86% تایید شده و مجموع جملاتش هم حدودش 52000 تا که این آمار واقعا کمه برای ترین کردن، برای آموزش دادن یه مدل خوب تشخیص گفتار
ما نیاز به داده‌های خیلی بیشتر و خیلی متنوع‌تری داریم. برای اینه که نیاز داریم که افراد بیشتری بیان روی پروژه و صدای خودشون رو اهدا کنن، یا اگر میرسن به، یا اگر علاقه ندارن یا به هر دلیل نمیخوان صداشون اهدا کنن، توی بخش ولیدیت کردن، توی بخش تایید یا رد کردن تکه‌های صدای اهدا شده کار کنن. علاوه بر این که ما نیاز داریم که مشارکت بیشتر بشه، نیاز داریم که تنوع هم بیشتر بشه. این تنوع هم از نظر جنسیتی هم از نظر گویشی. آمارشو فکر کنم نیاوردم، اما در بخش بزرگی از این 434 ساعتی که جمع آوری شده صدای مرد هاست. ما نیاز داریم که خانوم ها هم بیان روی این پروژه مشارکت کنن. برای بعد این به ما کمک میکنه که موتوری که میسازیم با توجه به این داده صدای خانوم ها رو هم بهتر تشخیص بده. بریم بعدی. اینم وضعیت زبان فارسیه. اینجا حالا کیفیتش پایینه. توی درصد کل صدای مشارکت شده که از نظر جنسیتی، حالا من رو این نمیتونم بخونم و بهتون بگم. اون بخش قرمز خانوم ها هستن توی زبان فارسی میشه این که حتی به نسبت بقیه پروژه ها هم فکر میکنم کمترین مشارکت رو توی زبان فارسی ما خانوم ها داشتن. شما اگه سوال داشتید بپرس که من برم سر مشارکت. بفهم. یکی این که 3 تا مدل برتر ASR هم کسایی که نمیدونن اتوماتیک اسپیچ ریکگنیشن، 3 تا مدل برترش یکیش ویسپر لارج مال اوپن ای که اوپن سورس هم هست البته، و مدل دوم اتفاقا از روی همین کامن وایس فاین تیون شده. مدل اصلیش مدل اصلیش دیپ اسپیچ مال موزیلا، ولی یکی از بچه‌ها تو هاگینگ فیس من دیدم مدل متا، مدل ویو تو ویک رو با استفاده از همین کامن وایس روی فارسی فاین تیون کرده و بعد از ویسپر رتبه دوم خیلی عمل کردش خوبه. این از مدل‌ها. حالا خودمونم من دارم با یه شرکتی کانتریبیوت میکنم توی کارخانه نوآوری. نه این کارخانه چی بود تو شهر آریانه؟ من بندرعباسم، شیراز نیستم. بچهای شیرازی کمک کنم. آره، پارک علم و فناوری داریم همکاری میکنیم. من دارم کانتریبیوت میکنم برای ترین یه مدل ASR و بعدش هم میخوایم بریم سراغ TTS. فعلا داریم دیتا رو از پادکست های فارسی جمع آوری میکنیم، بعدش میخوایم با ویسپر پادکست ها رو لیبل گذاری کنیم و باهاش مدل ترین کنیم. خیلی هم عالی، متشکرم. اما قسمت اصلی و هدف من این بود که از این ارائه بود که شما رو دعوت کنم به مشارکت تو این پروژه. مشارکت توی پروژه خیلی آسونه، حتی نیاز به ثبت نام هم نداره. کافیه برید به این آدرس commonvoice.mozilla.org و زبان فارسی رو انتخاب کنید. لینک مستقیمش رو هم حالا آخر اسلایدها هست، میتونید اسکن کنید. زبان فارسی رو انتخاب کنید و یا صدای خودتون رو اهدا کنید، یک جمله‌ای که میاره رو بخونید، دسترسی بدید. با موبایل میتونید راحته، با دیوایس های دیگه هم کار باش راحته. وایستون رو اهدا کنید به پروژه، یا اینکه اگر امکان اینو ندارید، علاقه ندارید که مشارکتتون از طریق اهدای صدا باشه، صداهای ضبط شده رو تایید یا رد کنید. کافیه که صدا و جمله‌ای که اینجا نمایش داده میشه رو با هم مطابقت بدید، تایید یا رد کنید. این هم کار آسونیه. یه سری لینک رو داده هست. اگر این هم یه نیاز پروژه هست که من آخر کار یادم اومد و نتونستم توی اسلایدو بگنجونم. پروژه کامن وایس نیاز به تکه متن هم داره، تکه متن‌هایی که اضافه بشه به پروژه که اونجا بیان اونایی که اهدا میکنن صداشون اونها رو بخونن. یه سری شرایط داره و که این چجوری اضافه کنیم و چه معیارهایی داشته باشه که اون جمله بتونه اضافه بشه به پروژه، که یه ویدیو خیلی خوب هست مصطفی آهنگرها توضیح داده توی رویداد دونا. من لینکش رو اینجا گذاشتم، میتونید برید اونو ببینید و اونجوری هم مشارکت کنید. اما خیلی خوب میشه که از این جمعی که اینجا هستن حداقل 5 نفر تا 10 نفرتون اضافه بشن به مشارکت کننده این پروژه کامن وایس موزیلا و هم تعداد صداهای بیشتری رو تایید کنن، هم تعداد صداهای بیشتری رو اضافه کنن به این مخزن که در آینده موتورهای تشخیص گفتار به زبان فارسی خیلی بهتر کار کنن، دقت بیشتری داشته باشن و
متشکرم که گوش دادین تا اینجا. ببخشید اگه کم و کسری بود. اگه سوالی چیزی هست، نکته‌ای هست، در خدمتم. فاروق جان. اینجا خوشحال شدم یه نفر داخل راجع آقای مشترک صحبت می‌کنه. فقط چند تا چیزی من می‌خواستم بگم. یکی راجع به کاربردش به نظرم اگر یه چند تا مثال می‌زدی، نمونه میگفتی که چه کاربردایی داره، من یه دونه نمونه بگم. کسایی که نابینا هستن واسه اینکه با کامپیوتر کار بکنن نیاز دارن به یه رابطه کار چیزی به اسم اسکرین ریدر، میگن بهش صفحه خوان، فکر کنم به فارسی بهش بگم. این صفحه خوان میاد مثلا فلان متنی که روی صفحه وجود داره واسه اونا میخونه. یکی از بچه‌ها، حالا من به اسم رسانه نرم افزار آزاد میشناسمش، نمیدونم تو این جمع هست یا نیست، اینجور داست تهرانه، خیلی پیگیر ماجراست. میگفت که من به انجمن نابینایان زنگ زدم، مال ایران، مال تهران ببخشید، و تکنولوژی صفحه خوانی که دارن استفاده میکنن واسه زبان کلا استفاده میکنن مال 10 سال پیشه و باید بابتش پولم بپردازن. یعنی رایگان هم نیست. رایگان نیست، قدیمیه، رایگان هم نیست. آره، و زیادم کیفیت صداش خوب نیست. یعنی علاوه بر تشخیص گفتار، اون قسمت تولید گفتار هم خیلی که مهمه. من یک کاربرد دیگه بگم. مادر بزرگ من سواد خوندن نوشتن هیچ وقت یاد نگرفته. اون زمان تو روستا برای این باور بودن که دختر نباید بفرستن مدرسه. الان اگه تلفن داشت که میتونست باهاش صحبت بکنه، که تلفن واسش مثلا میخواد مثلا به فاروق زنگ بزنه، بگم من میخوام به فاروق بزنم، به فارسی بگه و اون تلفن این کار واسش بکنه، خیلی خوشحال میشد. و آقای مشترک داده‌هایی که نیاز داریم واسه همچین کاری رو بهمون میده. آره، داده‌های مشترک آقای مشترک میتونه دسترسی پذیری پروژه تکنولوژی رو بیشتر کنه. آره درست میگی، من اینا باید میگفتم که یه مورد سوم، ما ایرانی‌ها فارسی زبان جمعیتمون از دوستان عرب و دوستان هندی خیلی کمتره. ولی آخرین بار که چک کردم اونا هر کدوم 2-3 گیگابایت دیتا ستشونه، دیتا ست ما بالای 10 گیگابایت. مشارکت زبان فارسی بین زبان‌های دیگه خیلی خوبه با توجه به جمعیتی که دارن. البته آره جمعیت خوبه. فارسی زبان‌ها محدود به ایران نمیشه. که این مشارکت یه عده خیلی کمی دارن مشارکت میکنن. آره، تنوع وجود نداره. آره گفتم که تنوع وجود نداره. بسیاری از داده‌ها مال خود بچه‌هان اینجا جزء کانتریبیوتورهای برترن. یه لیست لیدر بورد داره که یه سری از بچه‌ها دیگه دست کشیدن از مشارکت که تنوع بیشتر بشه. و اگه بازم دوباره دعوت میکنم اگه بیاین روی پروژه مشارکت کنید خیلی خوب میشه. میخواستم بدونم این پروژه روی تنوع لهجه‌های مختلف فارسی هم در واقع توش کاری میشه انجام داد؟ ما خب یه عالمه لهجه‌های مختلف داریم. شما میخواید گویش‌های مختلف، یعنی اصلا اینطوری که ما حرف می‌زنیم نسبت به چیزی که ویکی‌پدیا از قبل گفته شده همون دایره بزنید تو دسته‌بندی ملاحظات توی دیتا همون صدای شما با اون لهجه کرمانی، بندری، بلوچی، اجوبی، هر چیز دیگه نسبت به همون ذخیره بشه و بقیه بتونن استفاده کنن با اون لایسنسی که داره. به ثبت نام کردن این مزایا رو میده که تو بلند مدت خیلی کارا رو بشه انجام داد. فایل اسپورت درست. ممنون. نکن دوستانی که میخوام مشارکت بکنن، من به شدت خواهش میکنم که ثبت نام بکنن و لهجهشون رو مشخص بکنن، چون بعدش این امکان به ما وجود میده که ما مثلا لهجه مثلا اصفهانی رو جدا بکنیم، یه مدل تولید گفتار با لهجه اصفهانی درست بکنیم. این خیلی خوبه. تکمیل صحبت آقا به روز دردتون جنسیت اصلا هم خیلی میاره. من خیلی دوست دارم که بچه‌ها اینو هر هفته 10 تا وایس هم شما انجام بدید، خیلی کمک حالتو بلند مدت. و پیشنهاد میدم که ثبت نام کنید و پروفایلتون رو تکمیل کنید، چون چند تا سری آیتم‌های خیلی خاص داره که خیلی سریعتر تو بلند مدت ما میتونیم کارهای بهتری کنیم، مثل اینکه جنسیتتون رو مشخص کنید، رنج سنیتون و گویشتون. این چند تا پارامتر ساده است که تو بلند مدت چون ثابته و خیلی کاربردیه تو دسته‌بندی صدایی که شما میخواید انجام بدید. مرسی ازتون و خیلی خوشحال میشیم که تو پروژه با همون در کنارمون باشید. یه گروه هم داره آقای مشترک که باز لینکشو تو آخر اینجا گذاشتم. اونجا اگه سوالی چیزی داشتید میتونید تو گروه باشید بپرسید، بچه‌ها هستن کمک میکنن. همین دیگه. مورد دیگه اگه نیست من گروه توی گروه خودمون هم بذار که بچه‌ها چون بیشتر راحت طلبن، با لینک بهشون حتما لینک رو میذارم.
فقط یه مورد دیگه، اگر بلاگی دارید، کتابی دارید یا هر چیز متنی دارید که دوست دارید اهدا کنید ولی وقتشو نمی‌کنید، ما خودمون بچه‌ها داوطلب هستیم که اگر لایسنسشو به صورت پابلیک دومین بهمون بگید، خودمون متنتون رو بگیریم و به پروژه اهدا کنیم و هیچ رفرنسی هم به اسم ما گفته نمیشه، همش به اسم خودتون هست. فقط موضوع اینه که تعداد کلماتمون و تعداد جمله‌ها خیلی مهمه تو بلند مدت تنوع داشته باشه از تمام دسته‌بندی‌ها، نه فقط دسته‌بندی‌هایی که یه چند نفر اصلی داریم اضافه می‌کنیم. اگر هم خودتون دوست دارین، گفتم آره. که بچهای دونا یه ابزار توسعه دادن به اسم آوازات، میتونید خودتون متن انبوه رو بهش بدین، بالک متنی رو دقیقاً اضافه خروجی بگیره و خودتون سابمیت کنید روی پروژه موزیلا. اونم هست ولی خب بچه‌ها میگن خودمون هم انجام میدیم که دستشون در همین که خودتون میتونید، همین که اگر خودتون وقت نمی‌کنید هم بفرستن. آره بفرستن انجام آره. میدیم، چون تو بلند مدت خیلی تاثیر داره. خیلی خب متشکرم. اگه بازم مورد نیست متشکرم که گوش جانم. خود فاروق فکر می‌کنم یه مدت علاقه داشت توی گروه بحثش. درست با هم من باید پژوهش فعلی رو تمام بکنم، بعدش برم یا سراغ تشخیص گفتار یا تولید گفتار. برنامه انشالله هست ولی فعلا حالا نمیتونم کاری بکنم. متشکرم از اینکه گوش دادید. ممنون. متشکرم.